اینکه دلایل ریزش مو چیه؟ چه عواملی دخیلن؟ چرا راهکارها جواب نمیدن؟ چرا همه موقتی هن؟ چطور باید جلوگیری بکنیم از ریزش شدید موها و چیکار کنیم که رویش مجدد موها دوباره آغاز بشه؟ اینا مواردیه که توی این فایل در موردشون صحبت میکنم. سلام، من زهرا فتحی هستم. خوشحالم که یه برنامه دیگه همراه شما هستم. عواملی که توی این فایل میخوام راجبشون صحبت بکنم در مورد ریزش مو و مخصوصا ریزش شدید مو، عوامل زیادی هستن که چند تا از عوامل اصلیشو من براتون توضیح میدم و راهکارهایی رو براتون ارائه میدم. این عوامل اصلی یکیش ارثی و ژنتیکی بودنه. بعضیا هستن که از سن 30 سالگی یا حتی قبل از 30 سالگی ریزش موشون شروع میشه که مخصوصا در آقایون بیشتر دیده میشه و تا 40 سالگی قسمت بالای سرشون کامل ریخته میشه. این به عنوان آلوپسی آندروژنیک شناخته میشه که با درمانهای مختلف و تحریک ریشه مو قابل کنترل هست، ولی ممکنه کامل قابل درمان نباشه. آلوپسی انواع مختلفی داره که یه نوع دیگه‌ش هم آلوپسی آریاتاست که به صورت ریزش موی سکه‌ای یا گرد شکل یا بیضوی شکل هستش که این به خاطر اختلال خود ایمنی بدنه، یعنی سیستم ایمنی خود بدن حمله میکنه به ریشه موها و باعث ریزش موها میشه که این در اینجا باید سیستم ایمنی بدن رو تقویت کنیم با روش‌های مختلف. استفاده از لوازم خشک کننده مو و رنگ‌های شیمیایی هم باعث تشدید ریزش موها میشه. چرا؟ برای اینکه به فولیکول‌های مو آسیب میزنه و باعث ضعیف شدن و شکننده شدن میشه. خانم باربارا اونیل توضیح میده که هر ساقه مو مثل اعضای بدن، مثل دست‌ها، پاها برای خودشون مفصل دارن. اگر شما توی این ساقه موها رو توی فیلم‌ها یا زیر ذره‌بین که نشون میدن دقت کرده باشین، هر ساقه مو مفصل همجور تیکه تیکه کنار هم قرار گرفته و توضیح میدن که وقتی که موی شما صافه و میخوای به صورت فر در بیاری، این مفاصل مو رو شما میشکنی و از حالت طبیعی خارجش میکنی، و یا اگر موی شما گرده و میخوای صافش بکنی، کراتینه بکنی، این مفاصلش رو میشکنی و از حالت طبیعی خارج میکنی. وقتی که به طور مرتب این صاف کردن مو و یا فر کردن مو انجام بشه، این مفاصل مو که هی میشکنه باعث میشه که ضعیفتر و شکننده تر بشه، اون قسمت شکسته شده از توش پر بشه با مواد شیمیایی و باعث وز شدن، باعث مرده شدن مو بشه، فولیکول هاش از بین بره و در آخر شروع بکنه به ریزش. یعنی در طولانی مدت که این کارا رو انجام بدین به صورت مدام، این باعث ریزش موی شدید میشه. مخصوصا خانم ها این کار رو زیاد میکنن که باید خیلی حواستون باشه از این لوازم استفاده نکنید، یعنی به طور مرتب استفاده نکنید. گاه گداری مسئله ای نیست. مورد بعدی تغذیه و مواد معدنی مناسبیه که باید به موهامون برسونیم. کمبود مواد مغذی مثل آهن، زینک، پروتئین و بایوتین باعث آسیب رسیدن و ضعیف شدن ریشه موها و ریزش موها میشه. باید مواد غذایی مناسب و سالمی رو بخوریم که این مواد مغذی رو برای موهامون تأمین بکنه که در ادامه فایل من مواد غذایی که این مواد معدنی و این مواد مغذی داخلشون بیشتره و میتونه کمک بکنه به جلوگیری از ریزش موها و رشد مجدد موها رو براتون توضیح میدم. یکی دیگه از عوامل اصلی ریزش موها بالانس نبودن هورمون‌ها در بدن خانم‌ها و آقایانه که چطور ایجاد میشه؟ ببینید وقتی که کمبود آهن در بدن وجود داشته باشه، کمبود آهن باعث ایجاد کمخونی و به هم خوردن بالانس هورمونی در بدن میشه. مخصوصا خانم‌ها در دوران قاعدگیشون وقتی که خونریزی شدید دارن، یکی از عواملی که باعث کمخونی در بدن خانم‌ها میشه که اکثر خانم‌ها کمخون هستن و این کمخونی باعث ریزش مو در خانم‌ها میشه. برای جلوگیری از این، یعنی برای جلوگیری از کمخونی در دوره قاعدگی، راهکارش اینه که باید به قول خانم باربارا اونیل باید
هورمون پروژسترون تقویت بشه بره بالا و هورمون استروژن بیاد پایین تا این بالانس هورمونی در خانم‌ها تنظیم بشه، خونریزی زیاد در دوران قاعدگی نداشته باشن و کمخونی در بدنشون ایجاد نشه. اونجوری جلوی ریزش موی خانم‌ها گرفته میشه و رویش مجدد موها آغاز میشه. حالا کمخونی کلا در بدن خانم‌ها و آقایان چطور ایجاد میشه؟ بحثش رو الان ادامه میدیم. ببینید، فولیکول‌های مو برای تولید و رشد نیاز به مواد مغذی و مخصوصاً اکسیژن دارند که این اکسیژن از طریق خون به فولیکول‌های مو منتقل میشه و اگر اکسیژن کافی به فولیکول‌های مو نرسه، موها ضعیف و شکننده میشن و شروع میکنن به ریزش و درمان نمیشن، یعنی با هیچ راهکاری، با هیچ دارویی درمان نمیشن تا زمانی که اکسیژن کافی به موها برسه. به خاطر همون یک سری از داروهایی که استفاده میکنید موقتیه و جواب کامل نمیگیرید، به خاطر اینکه از درون بدن شما مشکل داره. حالا چطور اکسیژن رسانی کافی به موها بکنیم تا موها شروع بکنه به رشد کردن مجدد و جلوگیری بشه از ریزش شدید موها؟ ببینید، هموگلوبین پروتئینیه که در گلوبول‌های قرمز خون هست و یکی از وظیفه‌هاش رسوندن اکسیژن از ریه‌ها به سلول‌های بدنه و اینجاش مهمه. اگر بدن دچار کمبود آهن باشه، ببینید آهن چقدر ضروریه واسه تک تک اعضای بدن، مخصوصا موها. اگر بدن دچار کمبود آهن باشه، نمیتونه هموگلوبین کافی تولید بکنه و کمبود هموگلوبین باعث ایجاد کمخونی میشه و کمخونی باعث کاهش اکسیژن رسانی به فولیکول‌های مو میشه و این باعث ریزش موها میشه. یعنی ما اول باید مشکل رو از ریشه حل بکنیم تا اون مسئله یا اون مشکل حل بشه، تا جلوگیری بشه از ریزش موها و باعث رشد مجدد موها بشه. تا از ریشه حل نشه، تا از درون بدن حل نشه، هیچ کدوم از عوامل خارجی، از داروهای شیمیایی، چه محلول چه قرص چه هر چیزی، تأثیری نمیکنه. به خاطر همون میگم مثلا ماینوکسیدیل رو شما باید مرتب تا آخر عمر به کف سرت بمالی تا باعث رویش مجدد موها بشه، به خاطر اینکه اگر قطع بکنی دوباره موها شروع میکنه به ریختن، برای اینکه هنوز بدن از درون بدنت مشکل داره. بدن شما، فولیکول‌های موی شما اکسیژن رسانی کافی ندارن، اکسیژن کافی دریافت نمیکنن و اونم دلایلش رو گفتم. وقتی که از درون بدن شما درست بشه، خود به خود جلوی ریزش موها گرفته میشه و رویش مجدد موها دوباره آغاز میشه. عوامل دیگه‌ای که توی ریزش موها دخالت دارن، یکی بیماری‌هایی مثل سرطان و افسردگی هستش یا بیماری‌های دیگه‌ای که باعث ریزش موها میشه به شدت، ولی بعد از درمان موها قابل برگشت هستش و دوباره رویش مجددشون خود به خود شروع میشه. و یه عامل دیگه استرس هستش که اینو دیگه همه میدونین دیگه. استرس یکی از عوامل اصلی درونی در بدن انسانه که باعث اختلال در بالانس هورمون ها میشه، باعث خیلی مشکلات دیگه ای میشه که یکی از این مشکلاتش هم ریزش موها هستش. باید سعی کنیم که استرس رو به روش های مختلف که میدونیم یا بلدیم استرس رو در خودمون کاهش بدیم، کم کنیم و آرامش بیشتری رو خودمون ایجاد بکنیم. حالا بریم سراغ راه حل ها و راهکارهایی که من همه رو از صحبت های خانم دکتر باربارا اونیل ترجمه کردم و اینجا در اختیارتون قرار میدم. خانم دکتر باربارا اونیل یه طبیعت درمانگره و اعتقاد داره که تمام چیزهایی که ما برای سلامتی بدنمون لازم داریم در درون خودمون و در طبیعت قرار داده شده، ما فقط باید راههای دسترسی به اونها رو پیدا کنیم که من دارم توی فایل هام همه اینها رو برای شما توضیح میدم. این راهکارها شامل محلول هایی که به پوست سر باید مالیده بشه، مواد غذایی و مواد مغذی که باید خورده بشه تا اکسیژن رسانی به موها انجام بشه و شامپوهایی که باید استفاده بکنید و چیزهای دیگه. خانم دکتر باربارا اونیل میگن که مواد غذایی که شامل مواد مغذی برای رویش مجدد موها و جلوگیری از ریزش موها لازمه و باید خورده بشه، این مواد غذایی هستند. شامل گوشت قرمز، جگر، اسفناج، عدس، نخود، سالمون یعنی امگا 3،
سالمون، گردو، دانه های کتان، آووکادو، روغن زیتون، غلات غنی شده، تخم مرغ، ماهی و همینطور سبزیجات برگدار، فلفل دلمه، کیوی و توت فرنگی. این سبزیجات به خاطر اینکه ویتامین C دارن و ویتامین C یکی از ویتامین هاییه که جذب آهن در بدن رو تقویت میکنه، یعنی باعث جذب آهن بیشتر در بدن میشه. و همینطور خانواده ویتامین B، اینها باعث میشن که اکسیژن رسانی، نه تنها اکسیژن رسانی به موها کامل انجام بشه، در بدن کامل انجام بشه، بلکه باعث ایجاد بالانس هورمونی در بدن میشن که کمخونی رو جبران میکنن، اکسیژن رسانی رو جبران میکنن، آهن بدن، کمبود آهن بدن رو جبران میکنن و باعث میشن که موها دوباره شروع کنه به رشد کردن. و یکی دیگه از کارهایی که میتونید برای اکسیژن رسانی به موهاتون انجام بدید، به سلولهای بدن و همینطور سلولهای موتون انجام بدید، فعالیت ورزشیه. فعالیت‌های ورزشی که باعث بشه که جریان گردش خون در بدن شما زیاد بشه، مثل دویدن، مثل ترامپولین، مثل ورزش هایی که بتونه اون جریان گردش خون رو در بدن شما زیاد بکنه. اینها هم تاثیر خیلی خوبی داره برای اینکه اون کمبودها رو در بدن شما، در سلول های شما جبران میکنه و موهاتون دوباره شروع بکنه به رشد کردن. درباره محلول هایی که باید به پوست سر و موها مالیده بشه تا اون نتیجه دلخواه ایجاد بشه، مخلوطی از روغن های گیاهی و طبیعی هستش، شامل روغن کرچک، روغن نارگیل و روغن رزماری. روغن کرچک به خاطر غلظتی که داره خیلی خوب میتونه به عمق پوست سر نفوذ بکنه و روغن نارگیل که غنی از مواد مغذیه میتونه تغذیه مناسبی بکنه ریشه موها و ساقه موها رو، و روغن رزماری هم تحریک میکنه ریشه موها رو برای رشد مجدد. نسبت مخلوط کردنشون هم اینجوریه که اگر میخواید به مقدار کم درست کنید، شما میتونید 1/4 لیوان روغن نارگیل، 1/4 لیوان روغن کرچک و 6 قطره روغن رزماری رو با هم مخلوط کنید. اگر میخواید مقدارش بیشتر باشه، میتونید نصف لیوان روغن کرچک، نصف لیوان روغن نارگیل و 10 قطره روغن رزماری اضافه بکنید. تفاوتش فقط تو همینه. اینها رو توی شیشه دردار نگه دارید، تو ظرف پلاستیکی هم نباشه، ظرف شیشه دردار باشه، نگهداری بکنید. هفته 1 بار این محلول رو با کف دستتون، با انگشتان کف دستتون به پوست سر ماساژ بدید. ماساژ رو خیلی آروم انجام بدید و طوری ماساژ بدید که این مخلوط قشنگ به عمق پوست سرتون نفوذ کنه. از این میتونید برای ساقه موهاتون هم استفاده بکنید که اون شکنندگی موهاتون، اون زبری موهاتون از بین بره. وقتی که این محلول رو به پوست سرتون ماساژ دادید، سرتون رو با یه کلاهی میبندید، حالا کلاهی با هر چیزی میبندید و میذارید 1 روز کامل رو سرتون بمونه. یعنی میتونید صبح این رو پوست سرتون بمالید تا شب بمونه رو سرتون، یا میتونید شب بمالید تا صبح بمونه و بعد یعنی یه چند ساعت زیاد باید بمونه، یه 7-8 ساعتی باید رو سرتون بمونه، هرچی بیشتر بمونه بهتر. بعد میتونید با شامپو بشورید. محلول دوم یا روش دوم استفاده از گل ختمی هستش. گل ختمی حاوی مواد مغذی مثل ویتامین C، اسیدهای آمینه و آنتی اکسیدان هایی هستش که به تحریک رشد مو کمک میکنه. خاصیت ضد قارچی و ضد باکتریایی داره مثل روغن نارگیل. به کاهش شوره سر کمک میکنه و همینطور باعث مرطوب شدن و نرم شدن موها میشه. حدود 3 تا 4 تا گل ختمی رو، حالا یا تازه یا خشک شده، با آسیاب میکنید، با 2 تا 3 قاشق روغن نارگیل مخلوط میکنید تا یه خمیر یه دستی به وجود بیاد. بعد این خمیر رو روی کف سرتون و روی ساقه موهاتون ماساژ میدید، میبندید تا نیم ساعت بمونه و بعد از نیم ساعت میتونید موهاتون رو بشورید. استفاده منظم از هر کدوم از اینها، یعنی چه از روش اول و چه از روش دوم،
هفته یک بار، البته میتونید هفته 2 بار هم استفاده بکنید، ولی استفاده منظم از اینها نه تنها باعث رویش مجدد موها میشه، بلکه تمام مواد مغذی که بدن شما نیاز داره، ریشه موهای شما نیاز داره برای رشد کردن، محکم شدن و قوی شدن رو اینها میتونه برسونه با یک بار استفاده. و بعد از چند ماه شما به خوبی میبینید که نه تنها موهاتون پرپشت شده، بلکه ساقه موهاتون هم خیلی نرم و مرطوب شده و از اون خشکی و شکنندگی و ضعیف بودن در اومده. درباره شامپوها، حتما شامپوهایی رو بخرید که سولفات فری باشه، یعنی سولفات توش نداشته باشه، چون سولفات به شدت پوست سر و موها رو خشک میکنه و باعث ریزش موها میشه. اصلا سولفات خاصیت کف کنندگی داره توی شامپو، به همین دلیل سولفات رو میزنن. شما شامپوهایی رو بخرید که بر پایه روغن نارگیل، گل ختمی، روغن رزماری، درخت چای و آلوورا باشه و یا توش کراتین، ویتامین و بایوتین داشته باشه. این شامپوهای مناسبی هستن که موهای شما رو تقویت میکنن و کمک میکنن همراه با اون روش هایی که گفتم، با اون محلول ها و مواد غذایی کمک میکنن که در طی چند ماه آینده موهای شما رشد خوبی داشته باشه، تقویت بشه، پرپشت بشه و خودتون راضی باشید از این رشد موهاتون. من سعی کردم اطلاعات کاملی رو درباره دلایل ریزش درونی موها که همون عوامل درونی مهمترینه و همینطور راهکارها و راه حل‌های درونی رویش مجدد موها از مطالب علمی و پزشکان مجرب طبیعت درمانگر ترجمه کنم و در اختیار شما قرار بدم تا شما هم با خیال راحت تر وقتی که دلایل درونی ریزش مو رو بدونید، خیلی بهتر میتونید از درون رویش مجدد موها رو کف سرتون ایجاد بکنید و لذت بیشتری از این روش‌های طبیعی ببرید. امیدوارم که از این مطالب مفید، تأثیرگذار و کاربردی استفاده کنید و از سلامتی موهاتون لذت بیشتری ببرید. روز و شب خوبی رو براتون آرزو میکنم. موفق و پیروز باشید. خدا نگهدار همتون.